دوستا و خامای گل سلام تبالی سوچ کردن که دمانی یک روز چقدر خیال از منی زین شم تیر میشه دیگه ای دیپین بله میتر دیگه گاز مانا که است مردمات تو مکد مطلب گاز مانا مطلب شما گمیتنیه که مطلب چند سال پیش مطلب گاینا میتر که مردم استعمال مکد دمانی نفسیات در نظر از ناو زمان مردم خیال مکد که در یک روز که است منی زین انسان میتونه 60 تا 70,000 خیالات که است باید و اکثر از خیالات یعنی مطلب که است از 85 تا 90% از خیالات که است منفی است و در انگلیسی که ورمو میگی ریپیتیتیو مطلب مو خیالاتی که هر روز ما مو تقریبا که است منا بار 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 مطلب که است در ذهن تو زیادترش که است ریپیت میشه لیکن یالی در جدید دور که مطلب یالی مو برین ایمیجینگ داره نه استن یال کست که مغز تو را میتونه کست اسکین کنه و تمنیزو کست توخ کنه و اسکین هم کست کلرایزد باشه مطلب کلر داشته باشه ترویزو کست میتونه توخ کنه که وقتی که یک انسان سوچ که منی مطلب برینچ که مطلب اکتیو است یا حتی که خواه است مطلب پیترن از نکسته او چطور تبدیل میشه و زمو پیترن که چینج میشه درو تبدیل میشه اون امور کسته اون هر کدام از نر دینوان یک خیال کسته که نه تصور نه د بنیادی ازی طریقه کار د بنیاد ازی میتد کسته انسان در یک روز کسته یعنی منی 24 گنته کسته از 6000 تا 6200 دنه خیال کسته منی زین چی مای خب شما شاید سوال کنین که شما تو چرا میخواهی درباره ازی کست مور بگی چرا میخواهی درباره ازی مور بگی که مطلب دمانه یک روز در ذهن از ما کست چند چقدر خیالات مای خوی تعلق ازی قد دیروزنه ویدیو است که ما اپلود کرده بودم دیروز کست ما گفتم که در 2 روز مو یک زمان کست برای مردم که مطلب که بله کمپیوتر گو چیز که جور کنه او کست است تمام کلانترین مشکل لنگویج بود لنگویجی زبانی کمپیوتر بود یاد گرفتو زو کست چرکو بسیار سخت بود بنیادی مطلب لاجیکل والا تینکینگ می خاص برای زو کست هر چیزی که زحمت میخواد دیگه انسان کست کوشش نکی اوایل کنه مطلب ذهن تو کست کوشش نشه کن الیس که مطلب تو فول شوقیش باشی شوق داشته باشی دیگه یا که مطلب کست تور د زور بلیت کلو اسکولینگ کده باشه باز کست تو میتنی بریزو طرف ازو کست رجحان تو باشه لیکن گفتم اون مسئله کست هوش مصنوعی کست اون مسئله حل کرده خاطر زو مسئله حل کرده که تو د زبان میتن د فارسی بگی د اردو بگی د انگلیسی د زبانی خود انسانی تو شروع بگی که تو چیز میخوای او کست برای تو جور خلاصه و اورم کس بسیار زود کس برای تو جور و اگر هر غلطیایی که بود یا او تر که چرکی او نام خمرنگیز مو انسان وری هلوسینیت نه هلوسینیت مطلب شست که بعض اوقات او چیز که تو میخوای او تر نمونه مطلب میل فانکشن نه لیکن بعضم که تو شروع بگی خوینی غلطی شد بزو غلطی کس دوباره کس فیکس هم خلاصه تو خلی قچ د زبانی که تو یاد داره فارسی اردو باشه انگلیسی باشه تو قچ کی گپ دی بار بار که تو چیز میخوای او کس استسته برای تو روست نه خلاصه گپ یالی فقط دیروز گفتم که یالی بریزمو حد کسته حدود کسته یا او چیز که محدودیت برای انسان کسته دزی دور جور منه او کسته اسکیلز شینی است یعنی مطلب مهارت زبان نی زبان به عنوان یک مهارت کسته اینجا کو او مهارتان نی است بلکه او چیز است او خیالات است و خاص طور پر خیالایی که مستفید باشه همزو خاطر کسته بزو خیالاتی که مستفید است یا خیالاتی که انوکه است یا خیالاتی که انوکه کنکشن منی دودن خیال تو منه ور کست د زبان عامه کست کار تخلیقی مگه خیال تخلیقی مگه یا د گفته انگلیزی کست کریتیویتی مگه بس امو خست موضوعی ټاپیک از ماست دیگه دونی دیروزنه ویدیو مایرم گفتم که از یک لحاظ ما کست خود خوره گفته انگلیزی کست فارچونیت بگی یا د انسانی از مو کست بگی خوش قسمت خیالم که مطلب در ریزگی مطلب در دوران اسکولینگ یا دودن استاد ملاو شد که این چیزا کست او خبر بود از این چیزا کست اهمیت از این خبر بود و امور کست درباره ازو کست گفته در نوجوانی کست چرک مو ریزگی که تو میگه بس تو سپوش که میگشتی بعض اوقات آدم کست دم را آدم قدرتی گو چیز بروی دروی تو مایه که او کست برای تو کست کافی مفیده دیگه نال مطلب بریزو کسمو کتاب بریز موری دوری مواد دورانی لیولی کالج که ما بودم دیگه مطلب منی یزو گفتد که خو مطلب تو خیالات خور کسته بلیشی توجه بدی
و اونار کست دور پرتا نکو باز منیزو کست اور گفتت خو مطلب دینوان مثالم نه مطلب تو خو یک گبر میزنی و مثلا گور مگر تو کست اینی کار کست خوبه او صحیح مردمات ذهن قبول نخو مگه ما صحیح خوب استم لیکن او طور قائل نمونه از خاطر او طور مطلب برای تو یک پلی بوک نمیده مطلب طور یک طریقه کار نمیده که تو مطلب طور چطور کنی نه بازمزو خاطر او مطلب طریقه کار ده منیزو طریقه کارش که ما ده یاد مسته منم کتاب زیاد مرفته دیگه او کس طریقه کارشی بود که مطلب منم گفت او آدمایی که مشهور مقرر است اونایی که خوب مشهور آدم بوده مشهور سیاستدانا بوده که خوب تقریر میکرده یا مشهور لکایگرا آدم بوده یا مطلب آرتیستایی که بودن اونا کس از خود خو یگو کاغذ یگو نوتبوک یگو چیز د ذهن خو میله بازونا هر تیم که گو خیال دادین چه مات بزرگ کس دوارش لکایینه بزرگ کس که لکایی کت بازونا هر کس پیش خو میله که در نظر زو اهم او میتونه تو نسبت شاو چه مایت از خواب بال شده باشه دزین تو باید صبح که از خواب بیدار شده توال میخوایی از منی بستر بال نشده گو چیز اچانک ده دماغ تو مای یا مثلا تو درو درایوینگ نی درو طرف کار موری ید فدایت تو مای یا گو دفعه تو د غسل خانه درو شاور نی منتر که درو شاور نی فکر د زین تو مای ایر مطلب برشم اکسپلین مونم برشم تشریح مونم چرا ای وقتا مطلب د ذهن انسان یک خیال گایری ما یا بعض اوقات تو سر نماز است ید فگو خیال د ذهن تو مای بعض اوقات تو سر نانی یا از اوقات قد دوستا گپ میزنی یا بعض اوقات تو برای پیدل گشتی برای راروی که ما میگیم مطلب واک ان جنرال کستم تر تو کی مورید فد ذهن تو گو گپ کستم خلاصه او وقتا بسیار بعض اوقات بعض گبا د ذهن انسان که مطلب کارآمد گبا او زمان د ذهن انسان ما که مطلب تو ذهن تو کس مصروف نیست یا مثلا تو دوباره زو سوچت نمون تو رفته سپشت نان د لاین تندور استادی یا فتو یک خیال د ذهن تو ما خو او ټیم کې تو میخانه کتاب میخانه یا ټیم کې مثلا کس تو اکټیولی سپشت میگشتي بعض اوقات سختی نه د ذهن تو کس نه ما لیکن بعض اوقات کې تو ات توقع نمونی مطلب یا دماغ دوباره زو درو سوچت نمونه او زمان کس ما خو او وجه شي چیز است ما میخوایم کس ور برای دوستا کس اکسپلین کن خب وقتی که مثلا تو توجه که میدی مثلا تو یار ما یعنی مسئله کس حل کن دیگه پورا برین تو پورا مغز تو کس ولی زو فوکس نه ولی یک جای کس اونا تمامش ولی یک چیز کس کار نه همزو خاطر اونا کس زیاده تر کنکشن کس جور نه بنه دماغ تو کس که مطلب انوکا کنکشن ها کس جور نه معنی میگم بعض وقت تو کلوک فوکس مونی هم تو میتونی پیدا کنی لیکن زیادتر اهم خیالات که ما میخوایم بگم یک وجهش که طرف ما او زمان که مثلا مغز تو مصروف که نباشه نه اینا مثلا دوران نان خوردو مثلا مغز تو مصروف نیست یا مثلا تو قد به اندواله که گب مزنی مغز تو یک کلان حسیش که است آزاد است کلان حسی مغز تو آزاد است یا مثلا تو که درو غسل منی شاور منی درو کسته ذهن تازه ده دیگه یا فر مثال که واک منی تو دوباره کوئی چیز درو سوچ نمونی خلاصه همون تیمایی که تو یا مثلا تو درو ड्राइविंग مثلا تو که درو ड्राइविंग دراز ड्राइविंग که تو درو منی خرودا برای تو فامیلیاره تمام چیزا برای تو فامیلیاره بزمزو خاطر وچ کار میشه وقتی که مغز تو فارغ بود مطلب کسته از خودشم خبر نیستن که مغز کسته مجموعه خولیه های مغز است که از خولیه جوړ شده و اونا قدیدی کسته کنکشنز داره نه بازار پس که تو استعمال کردی کنکشن هایش کسته زیاد میشه باز او ټیم کې او آزاد کې میشه مثلا کسته او کې انرژی شي خاص طور پر گو طرف فوکس کنیه باز اونا چی کار میشه که او میتونه او مطلب کسته همینطور که تو یگو جای میخوایی کسته بوری دگو شهر میخوایی کسته تو بوری یا گوجه تو میخوای بوری لیکن تو رار خبر نی بس تو میگی خو ما دزی گلی بور می دزی گلی بور دزی گلی مطلب تو کی دم را موری تو بازنو کنو که چیزا کسته وش منی بس کسته ای هم زوله وقت که مغز تو کی فری شد بازو کسته سوچای تو فکر تو دیگه از یک جای دماغ ده دیگه جای دماغ کسته که در حرکت است بعض اوقات اونا بالکل مختلف خیالاتی که بعض اوقات دیگه تعلق نداره اونا یک جای کی میشه یک نو خیال کسته جور نه که او خیال میتونه بعض اوقات بسیار مختلف باشه بسیار انوکا باشه یا بسیار کسته حل گو چیز باشه یا بسیار کسته مفید باشه بزمزو خاطر کسته او دوران که تو درو سوچ نمونی او زمان کسته اصل تو مغز و کلان حسی مغز کسته آزاد میشه و دزو آزادیش کسته دزو دوران کسته اونا کسته میتونه مختلف کنکشن ها کسته جور کنه مختلف ترکیب خیالاتی که آلریدی تو د ذهن تسته اونا کسته مابنچی انوکه خیالات جور کنه که نارملی وقتی که تو غور نی سوچ که منی تمرکز که منی بریزو کسته او طرف نمای خب
و چرا اینال ما اکسپلین کردم وجهی که ما در اکسپلین کردم ایره از خاطر است که در دور از ما خودم خبرن تمامی از ما کس در گیر از ما فون است بعض اوقات در گیر آدم دو دونه فون بعض اوقات کس فون در یک جای است تبلت در یک جای است کامپیوتر در یک جای لپتاپ در یک جای است من گاڑی में आले लगी ده خلاصه تو که در خانم که است تی وی است خلاصه تو که هر جایی که بری گرد بردست تو که است پر از میډیا است باز او هر وقت که است مغز است که است مشغول من نه الان مثلا تو بعضی اوقات تو در کچنم که رفته تو که است گوچس پس پشت چلیده رایه در او گفته رایه مثلا تو چیم تو کس خواه داشته فون خور که است چک میگری چک نسبت شام خال فون تو روی دروی تست تو که است در او چک من خورد فکر تو چک منی ذهن تو که است مشغوله دیگه طرف مختلف چیزا که است در او مور و زمزو خاطر اوز یک زمانی که مثلا مردمای چیزا که نداشت که مطلب ذهن که است فری آزاد که بود زیاده وقت مطلب تو اوقات بود که مطلب مغز تو فری بود نه یا مثلا تو اگر بری گاڑی میشنی بری لانگ ड्राइव مورم یا رادیو ته یا مثلا فون ته گوچیز که است درو چلنده رایه که است بیشک مطلب چیم تو دیگه طرف است لیکن درو گوزره گوشای تو که است معلومات درو مغز ما و مغز تو که است مصروف نگام دیامزو خاطر اصلا یالی که مردم واکم که مورد گوشایش کست گوشی لگیده و کست او مصروف است به هر حال دیگه مثلا ما از خاطر زو در روی مگم که اهمیت از گپ مگم که مثلا مو مغز خور از بست که کلو بلی میډیا کست درو بمباردنی اور کست موقعی آزادید نمیلی بعض اوقات تر فری سپیس برشید نمیلی که مثلا اونو کنکشن جور کنه بخشش باشه همسایه کست درو آلفایخ کردنه شاید کست ماشین ازو کست که آوازی بلنده شاید قد آواز از ما کم برایشم اثرانداز شونه دیگه اگر کوالیتی آواز اینکرینچی بلیشی اثرانداز شد ما کست از او طرف برایشم معذرت میخوایم خب واپس کست طرفی گپ خمورم خلاصه کست اینال اهمیتی از اینکه مثلا بعض اوقات تو بورینگ ولا یا گفته انگریزان مندین یا مثلا کست نگوتیم کست تو ذره دزینش نکیش کار کنی مغز تو فری تایم که تو داشته باشی مغز رو آزاد بیلی او کست اهمیت زور کست ما میخوایم برایشون بگم برای از اینکه مثلا که اگر او دوستایی که میخوایم مثلا کست ذهنی تخلیقی داشته باشه کنه او چیزا باید تو باید یک وقت برای خود بیلی که مغز هیچ کار نکنه آزاد باشه از تمام چیز آزاد باشه مثلا ما نمیگم سوچ نکو فکر کن سوچ کنی فکر کنی لیکن تو شیر آزادم بیل بعض اوقات کسته ما نمیگم مثلا میډیا کنزوم نکنه کنه مطلب لیکن برای خود برای شخص خود کسته کم بعض اوقات زیاتی فرصتا کسته آدم باید بیل و این خاص طور پر برای اولادای ریزه که در دور از ما تر گفتم که بیریرزی که در دور از ما بود که مثلا کتاب نبود یا اخبار نبود یا فرمسال آدمای ماهر آدما نبود که متکلیز نکست بشنی چیزا کنی او چیز کسته یا فرمسال د بیریر زبان بود که مثلا تو قدگو چیز تو جور کنی خو گفتم یال تمام زو چیزا ختم شده یالی بهترین شخصیات های دنیا کسته در برای یوتیوب و فیسبوک و برای سوشل میډیا کسته شمور اویلیبل و اونا موږ از بهترین مغزای از د مختلف زبانه کسته برایشم مردم هسته دیگه متریال کسته زر طرف برایشم کسته بسیار زیاد خلاصه او محدودیتر که مو ریزگی خدشتی و محدودیت کسته نمانده و مو تر گفتم دوباره شاید گپ خو ریپیت نمونده محدودیت زبانم برای ریزگو نمانده پس او چیز که محدودیت چی برای جور میشه او کسته مو تفکر شسته که مطلب او کسته اهمیت از او بفهم و از اونور برای یاد دادوشی دیگه باید بچار کسته این یاد بیدی که خو تو کسته اینی تفکراتی که در مغز ما بیشک 85 تا 95% زور کسته امو خیالاتی روزانه است که بار بار در ذهن تو ما یا اکثر از کسته منفی است که تو مطلب ضرورت داره که کنترل کنی اکثر خیالات انسان کسته منفی تو باید کسته ضرورت داره که اونار کسته تو باید د کنترل بگیری تو اینار بچار یاد بگیری لیکن منیزی کسته که مو 5% تا 15% چیزی تو که نوه و بعض اوقات میتونه بسیار اهم باشه بسیار چیزا باشه تو نار باید یاد بدی که اونا کسته ور نار نه صرف بگیرم محفوظ کنه بگیرم نار کسته لکایی کنه
بلکه اون هر کس منش کنکشن هم جور کنه که ریزه بدیم همون خیالات که اماد مول قائم کرد بله کاپی کی فول رنگی چیز بگم دیگه گای د ډایګنل لیکای کده دی گای سیده لیکای کده دی گای یک جایش لیکای کده د غول ډایګرام جوړ کده هر چیز کې د ذهن عادت دیگه کارتون بله زو بود ډایګرام نه زو بود بعض وقت گو پی سی خبر گو اهم معلومات گو چیزی از گو کتاب از گو چیزیش گرفته تمام شو پیست کده یک معجونی کانی تایپی دایری که سمجی جوړ شد لیکن از وقت که ما فهمیدم خو که یک از یک طریقه مطلب تو خیال خور ارگنایز نی مطلب شر ترتیب میدی منش نو چیزا جور نی مثلا کسته مایند میپینگ او برای از ما کسته او زمان بسیار کټک بودی که ما جور مقدم خیالات خو مختلف نامنی چیز کنکشن است برای کابی پرکتیس میگه یک استوری دیگه ما مطلب قد شما کسته گو روزی دیگه مگم چر کی از بلهزی ټاپی خو کسته پس نشنی خلاصه کسته ای بسیار اهمه ده دور زمو که ما بچار یاد بدی که خو مطلب تو خیالات خور تخیل خور تو کسته پرتو نکنو ایتر نگی یار که خو فر مثال مثلا بل ما برشم دو مثال بدم تا که مثلا برشم کسته واضح شنه خو بنال تو کو از ابد که مطلب انسان بوده تا امین جریم وقتی که ما ابد مگم دیگه امزو زمان که مثلا انسان کسته شعور پیدا کرده مطلب بولگی 6 میلیون سال پیش کسته امزو زمان کسته تا امروز را کسته د منی هر معاشره انسانی چای او ریزه بوده چای کټه بوده چای کمر در لیولی دهات بوده چای در لیولی شهرای کلان بوده تمام جای کسته قصه محبت بوده منی هر شهر بوده اون کسته دخترو بچا کسته منی خو چیزا کده خود تو خالو استوری خوسیم نه مطلب قصه خوسیم دیگه چیزاش خوسیم است لیکن شما تو کنین درباره ازی که دمنی هر کلچری که تو بوری منی هر معاشره که تو بوری منی هر جامعه که تو منیش بوری مردما که درباره ازو قصه ها داره و هر قصهش تو نو معلوم میشه خود تو میگه مو که بعدی که مثلا یک بچه یک دختر یک دیگه که خوش داره یا مثلا دم رایش ریکاورد ما یا نه قد دیگه ملاو میشه قصه خمویه حال درباره ازی که ایندیان که پورا فیلم اندستریش بلیم زی استاده و هزارا دانه چیزا که قصه که جور فیلم های هر روز که ما سیم تاپیک سیم موضوع سیم چیزا که خب باز تو خو بشک سیم است لیکن هر بار برست نو از خاطر زو میلگه چرا او مثلا تاپیک خو سیم است موضوع خو سیم است لیکن تجربه شخصا که مختلف است او دختر و بچه که مثلا کسته که من یک دیگه خو د زبان ازرگی مگه عاشق میشن اونا که د بل یک دیگه خود دل پرتاونه نه مثلا عاشق که میشن او دختر مختلفه او بچه مختلفه او ماحول مختلفه تجربات از ناکسته مختلفه بشک مطلب تجرباتی تمامی کسته سیم دیگه مطلب دیخ شده و خوش شده و اور اکسایتد شده لیکن باوجود از کسته لیکن چیزا که مو تجربات را که اونا مختلف انگل که محسوس مونه مختلف چیزا که پرسپکتیو محسوس نه تو سیم ریپیتیشن مطلب سیم چیز که چقدر مختلف چیزا که از منی از دل زو که برو بدرم شه هر دفعه که برو بدرم شه نو بازم زو خاطر تو نمیتونه بگیاره چرا که درباره این موضوع از این پیش مردم گپ زده یا برای این موضوع کار شده مثلا ما که درباره این کنم ما گو نو چیز آورده نمیتونم این مطلب اینی تصور کسته غلطه چرا که تخلیق مطلب تخلیقی کار کسته از غولی بسیار بورینگ چیز و از بسیار همو چیزایی که بار بار ریپیت میشه از غولم زنا کسته هی مایه نه بل ما مطلب از دل فطرت کسته از دل نیچر کسته برایشون بگم شما می قصد کلو پرندار میگرن می قصد کلو چارپایار میگرن انواع و اقسام مایار میگرن انواع و اقسام الافار انواع و اقسام درختار کسته که شما میگرن امینا کسته تمام ش از دل ریپیتیشن برو بداشته از دل یک چیزی که مو مطلب میگی ایرر اند شما تمامی شما خبر هستین که وقتی که مطلب سیل که تقسیم میشه مطلب ژنتیک کاپی کسته ژنتیک متریال یک چیز کسته کاپی نه کاپی کدوی دیگه یک سیل بالکل اگزکت کاپی دیگه خسته د غول چیکار میشه که مثلا د دوران کاپی کدو کلو که ریپیت میشه کاپی که مونه یگو دنه میستیک مونه اونمو میستیک دوران کاپی کدو کسته اکثر از اونها کسته ناکامه فالتو کسته مطلب غلط میستیک هسته از دلم زو خاطر ژنتیک دیزیز ژنتیک والا ناجوریایی که تو بلم شس خاطر زو که مطلب کاپی غلط میشه دیگه گو چیز گو جای کسته دوران کاپی کدو گو چیز غلط شده
یک بلوک از ناجوریم تبدیل میشه، مو طرز بین موره بس یک بلوک مطلب در شکل ناجوری مایه، لیکن بعضیش که در شکل گو مفید چیز مایه یا گو کاپی ایرر که میشه شکل ازو که مطلب ریزلت پروداکت ازو که گو چیزی مثبت مایه تو خز دیلی کاپی کدو بار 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 کاپی میشه کاپی میشه کاپی میشه کاپی میشه دو قول که گو غلطی که میشه از دیل ازو غلطی یه گو چیزی که فول نو که برو بدن رمو غلطی است است جمع میشه فول یک نو چیز مایه تو کن مثلا همزو زمان کی آمادن مطلب جاندارا منی زمین کی آمادن تایالی که است تو کنو چقدر کلو انواع و اقسام درختها و علفها و جاندارا که است و جانورا و که است حتی بعضی چیزایی که زنده لانیه ما که است دوباره دزی ناجوری گورز در نامی پرایون که است گورز میگم که پروتئین است که مطلب تو در عنوان ناجوری جور شاید برای زو کس ما گو ویدیو جور کنم که زنده ایت نیه پروتئین خالی پروتئین است لیکن وہ زنده نیه او کس برای چقدر خطرناک ناجوری کس برای تو کس جور من دیگه تو کنو چقدر مختلف انواع و اقسامی چیزا کس از دیلی چیز برو بدم از دیلی غلطی منی کاپی کدو دیگه مزو خاطر ما کبار کس برایش میگم که وقتی که همین خیالاتی که روزانه در ذهن شما در کلو مقدار حتی که بعض خیالاتی که منفی هم منیش باشه لازمینیه که مثبت باشه ریپیتیتیو منیش کس چیز باشه تو از دیل امزو هم کس میتونی بعض اوقات کس بالکل یک مختلف چیز برو بدرشن که مفید باشه یا قابل استفاده باشه یا بالکل مختلف کس باشه که مو بهتنه دنوانه گو تخلیقی چیزا کن پس همزی خاطر ما تمام از این گبار که دارم گم از خاطر ازی که اهمیت خیالات خود از این دور کسته بیدن و ایر کسته یاد بیدن بچارم کسته منی اسکول خو اگر منی اسکول یاد نمیدن منی خانه کسته کم از کم ای کوابا کسته بعد یاد بیده بچار که اونا اهمیت خیالات کسته بفهم اهمیت خیالات را لکای کدوشی اونا را نظم دادو ترتیب دادو و تعلقی کنکشن منیزو پیدا کدوش یعنی سیت اسکیل است که دو روزمو برای بچه کسته بچه وقت که مامگو مطمئن نیش بچه و دخترو ریزه کلان تمام شکسته برز نکسته بسیار بسیار اهم است. خب بل ما دوستا کسته که چند مثال دیگه بیدم تاک مطلب برایشم کسته مزید واضحش نخبرم درو دور دراز میشه ویدیو کسته لیکن در نظر از ما هر چقدر که تو یک مثال که دادی اکسپلین که کدی شاید دماغای باز دوستا کسته کلیر شنه دینوان مثال بعض اوقات تو مو کار کی روزانه مونی همون کار روزانه نی بسیار بورینگه مطلب یک کار تو بار بار روزانه که مونی از بس که تو منیش خوب مشی تو دوباره زو کس توجه نمیدی لیکن اگو کسی دیگه کس ما مو کار کس هو امونه لیکن اگو چیز کس منیزو چیکار نکنه نوتیس نه مگه خو یی میتن یار انزی که بهترم شونه یا بعض اوقات مو کار که مثلا تو شروع کی میخوای یاد بگیری کار تو میخوای شروع یاد میگیری امورنگه که تو یاد ده تو امورنگه مونی بس یک دفعه که تو فول فامیلیر شدی خو رو کی مطلب د قراری میتنه گفتی مردم هم چی کور کدم تو بریزو میتنه دمزو دوران تو نوتیس نه خو یار ما اینی طریقه میتن اینی تو ما اینی بهترم کس میتن اینی طریقه هم کس میتن اینی طریقه هم کس میتنم بس از منی زو کس تو خز منی زو کارایی که تو روزانه ریپیت نی منډه نه گفتی از نه بورینگ است فول تو خچا مختشت لیکن تو یک نوکه چیز بدر میدن خو اینی چیز کس انتر میتن بهتر تر شنه بس همزو خاطر یال تو اوش کده مادراره که است که مثلا دخانه که مثلا روزانه که دیک پختن از بس که هم یک چیز خوی ریسیپی یک دیگه مطلب مو تمامی مثلا تمامی یه آش ریگ رنگا پختن است یا فر مثال که است د وطن مردم بولانی میگم مو پیرکی میگی امور تمامی مردم یک رنگا پختن یا مثلا که است گو چیزی ازرگی دیگر که است مثلا تو بگی یا مثلا الوار بگی تمامی که است مردم سیم که است پختن خب لیکن اگر تو کلو تو نمونه کلو پختنه بذار کدام از نکس از خود خوب پرسنل ریسیپی کسته بدرنت سیم چیزه مثلا سیم الوایه فر مثال کسته سیم کوچه یا فر مثال سیم پرکی یا بولانی که شما میگین سیم آش است لیکن از منیزو تو نکیاره گو کسته مزایش مختلفه فلیورایش کسته مختلفه چرا اونا کسته تجربات شخصی خو ریپیت نمیگه خو ما اینی تر میتن یار ما اینی چیز اینی تر چینج میتن اینی چیز کسته ما زیاد منم اینی چیز کم منم اینی چیز ما اضافه منم اینی چیز ما کسته منیش نمینداختم تو مطابق تجربه خود تو
یک چیز رو که تو میتونی یک پرسنل رسیپی از خود که برو بدر امروز شما میال بله یوتیوب که بورین شما رو که 1000 طریقه بانجان پخته کدو رو یاد میده 1000 طریقه آملیت جور کدو رو که تو یاد میده 1000 طریقه که تو بخوای چای جور کنی تو رو یاد میده خونه شاید شما که گوش کردن سیم چیزه چای جور کدو تمامی یاد داره تمامی خبر است تمامی تخم پخته کدو رو یاد داره که تمام آسانه شاید اولین ترین چیز که مردم یاد میگیرن چای دم دادو تخم پخته کدو باشه چاول دم دادو تمامی یاد داره لیکن شو خمور کستم هر کس کست از خودم مختلف چیزا کست بریشی میار اینا تمامش کست کارای چیز است کارای تخلیقی است یعنی مثلا تو خنی تخلیق یعنی قضا ثانی تنی که مثلا تو باید گودن کت آرتیست باشی یا گودن کلان ساینسدان باشی تو یونیورسیتی رفته باشی کالج رفته باشی نه دیگه امروز خاطر اهمیت ایزی چیزا رو باید کست شما منیزو کست بفهمن نلالی منی انگریز است فامیلی است که مثلا رسیپی آجی خور جمع کردن ور کس پابلیش نه بازی از مادرش کس جمع نه مطلب منی از نه کس کلچر تو یک قسکلو کتابی امزی که خالی برای آشپزی کس قص برو داشت از موچر کی اهمیت خیال نداره منی معاشره مو کلچر نه اهمیت خیال جمع کدو خیال را ارگانایز کدو شیره و اور کسته د مردم رسندو کسته چیز منی از مو نیه مو نار اهمیت نمیدی بعض اوقات یک گلوک چیزا منی معاشره از مو است لیکن نه ضایع میشه از یک نسل کسته و د دیگر نسل کسته نمیرسه تجربهات بابها تجربات باکولا کسته تجربات مادرها کسته منی مختلف چیزا منی پخته کدو خانه ارگانایز کدو فامیلی تربیت کدو فامیلی خورا ارگانایز کدو خلاصه کسته سلایی و کڑایشی خلاصه خانه خورشتور نظم میدن ترتیب میدن آرایش میدن خلاصه کسته انواع و اقسامی چیز هستن که منی معاشره از مو هسته لیکن مو چرکی اهمیت نمیده د خیالات خو اهمیت نمیدی و یاد دادن میشه بد قسمتی منی چیز کسته و نمو کسته از یک نسل دیگه نسل منتقل میتونه بعض اوقات مور منی کاروبارم کسته نمیتونه تبدیل کنی منی یک چیزی که واقعا کسته هو نه صرف برای معاشره مفید باشه بلکه خودون مور زندگی خودون مورم کسته بهتر کنه پس در نظر از ما کسته کافی است که بله یک دو مثال دیگه بدم بخشش باشه از دل انگریزام کسته چرک موزی معاشره متاثر است شاید کسته برای دوستا چیزا باشه چرک ما بگم از با کولو از عجیب دن پرنده ولی سر کسته کثیر میشه وش از مر کسته کشکت طرف خوب منال ما اگر تجرباتی عجیب با کول خودون خور کی مو بگی شاید شما بگین یار علاقه مو کسته و قز کارای خیالات یا چیزای از مو کسته قز اهم نیست خب بر در مقابلش که ما تصوری چیزی که از منی انگلیزان میده مثلا اینالی شما یک کمپانی شندین در نام M3 که از هزاران دانه پروداکت داره خاص طور پر منی فیلی مدیکال که است منی کنسترکشن است لیکن منی فیلی مدیکال که است شما انواع و اقسامی چیزای شرکت مینگرن انواع اقسام چسبار که است اونا که است جور خب ما خاطر بله چسب یک پروداکت البته اونا دیگه چیزام که است جور ماسک دینوان مثلا که است جور مطلب خلاصه گفتم که اونا هزاران دانه پروداکت داره که جور لیکن ما بل یک دنیش که است ما بگم امور که مردم استیکی نوت میگم ریزه که مثلا تو یک چیز بلش لکاینی و میبره یک چیز میچسبنی برای خیالات خو پیش بله کامپیوتر مانیتور میچسبنی بله کاپی کسته میچسبنی بعض اوقات بله تیبل خو بعض اوقات مردم بله دیوالا مطلب شما د منی افیس ابور نرجای شما کسته استیکی نوت مختلف کلراش میگن زرچ کلو کسته پاپولر خلاصه او تصور امزی از کجا تصور ازی از اون جماعت که مثلا گو که یک مرتکش که مطلب شریش کی جور میکرده او د زین چې ماده خو ما هر کسته برای افیس خود کسته مثلا یک دونه کمزور شریش کسته جور مطلب چسپک کسته جور که مطلب ما بیتم د گوج بیلگن لیکن نو جای نشان کسته جن نمنه بازو برای خود کسته پرسنل برای افیس خود کسته برای جای کار خود جور کرد بازو یک دونه رفیق داشتن که مطلب رفیق ازو کسته کم مذهبی بودن بازو که مطلب روزای هفته کسته یا مثلا روزای اتوار رو بخشش باشه روزای هفته اتوار ماده زین من نمانده شاید کسته مطلب کسته روزی هفته است نه یا اتوار است مثلا اینا مور د منی از چرچ کسته اونچ کسته درباره تعریف حضرت عیسی کسته و میخانه نه مطلب میوزیک دیگه خودم خبرن یک گروه میوزیک کسته اونا دارن دیگه که کسته منی کتاب که نوت خورا که لیکایم کد
بزون چی کسته تو که مطلب تو گوجای کی منی کتاب که گوچ چیزی که منی تو نشان منی نه که ما دینزی صفحه ایم دینزی صفحه دینزی صفحه اینی چیز دینزی صفحه خاص طور پر اگر تو بایبل تو اونی خو کوټه درن هر کدام جای شي یا پر مثال اگر تو قرآن تو اونی مختلف آیات شي که تو مختلف صفات شي تو باید بگی خو فلانی چپتر مثلا کسته فلانی آیت کسته یا مومگی فلانی سوره بس فلانی نمبر آیت بزور تو باید توخ کنی دیگه بدم خاطر تو بریزو کسته نشانی نه کتاب را کسته دیگه منیزو کسته ټوکړای کاغذ یا مطلب چیزا که برای عنوان نشانی که اومیشت مطلب کتاب را که سپیش که وازم کد بعضی از کسته تامو پرید سپیش زو کسته بزمو صفحه یا مطلب مو چپتر نمبر یا مو آیت نمبر کسته سپیش گم میشه تو ضرورت داری تو میخوای نور کوت کنی رفرنس بدی روی مردم میخوای گو چیز بگی گو کوت کنی گو رفرنس کنی تو کنه سپیش تام را گم میشه بزمو خاطر رو کسته کم برای شی فرستریتینگ بود ریز یک مسئله بازی تو نه خو همکار از کسته یک دنه چسبی کمزور جوړ کده که مطلب د گوجای میلگنه بزور هر ټیم کې مطلب لیکای نه ټیم ضرورت نشته کندن پرتاونه جایزو کسته نشان زو بلی دیوال یا بلی کاپی یا بلی گو چیز کسته نمومنه او بزوم خوی چی خوب خیال ایر کسته ما استفاده میتونم برای چیزی مطلب کم چسب بالا کسته امی بوک مارکرز که ما در گپ میزنی مثلا کسته تو کدام صفحه میخوای چیزا کنی میر ما کستم استیکی نوت که دیمو کسته تانه پر چرک چسبه لیکن هر ټیم ما ضرورت چ نشته که کنده کنم نشان بلی کتاب نام بس تو نه خو یک دنه پروداکت کسته زیر زو جور میشه نه صرف مسئله خود زور حل نه بلکه مسئله چیز کسته حل نه مسئله یک بلوک مردم ریال تو در هر آفیس کی تو بوری د اسکول کی مردم بوری تو کن اسٹوڈنٹ استعمال نه د آفیسا مردم که استعمال تمام جای استعمال نه یا میتر یک مرتکه دیگه که سمزیاله مثلا که سخر مو برده برای چکر که برده مثلا کسته و خارا کسته توم کدار چیم که مرافته سپیش دزی بوشاک تر مشت باز تایپ خار کسته د سکش کسته میچسب د سکش ته موی داره دی سگا موی داره د مویای سکش کسته بازار دفعی باید رو کندم کده بزور چیکار نه که مطلب قدرتی ور میگره یک دنه زور میگره تو نه تی میکروسکوپ کسته تو نه خوی چطور د موی سگ از مکسته میچسبه نوی قز محکم کسته میچسبه تی میکروسکوپ که تو نه خو مطلب هر مثلا نال خار دیگه مختلف یک گل خار کسته از خود خار یک دانه درنه گرچ کسته یک ریزه شاخه داره بزو ریزه شاخه زور کتنه تو منیزو کسته ریزه هوک داره ریزه کسته تا دندان داره گفته از نکسته یک گلوک ریزه که تا چیم نه قد معلوم نمیشه بزمو بنیاد در کسته استعمال نمزو چسبک کسته استعمال نه بنیاد دمزو بنیاد کسته د انگلیسی اور ویلکروم گدیگه استن کسته شما وش کدن که دمنی مردم بلی فوتبالی استعمال میشه منی بستی استعمال میشه خلاصه هر جای کسته استعمال شده عنوان بند کسته تو یک طرفی مثلا کسته چسبک کی مودر که انتر چیزانی وزنی در کش کی مونی وزن میشه و واپس کی تر واپس کسته میچسبه چرک یک طرف زورش نیخ موی داره دیگه طرف کسته ریزه کسته دندو داره امی دندو رنگی خارق وری انده کی ترمونی خارق از موی میچسبه محکم کسته میگیره چسبش بزو کی ترمونی آسان کسته کندمش تو مطلب از دیلی یک ریزه مشاهده کسته توخ یک نوع چیز کسته بدورن یا مردم از دیلی یک ذرتی ذاتی شی و اب دیگه دوست کسته رو ابزرو کنه کسته از دیل زو کسته یک نوع چیزا کسته برو بدن خب دوستا کسته دور دراز میشه در نظر از ما گپ خورد کسته دوباره سمری شرکستم موگم سمریش اینمی است که د ذهن از مو کسته روزانه یک بلوک کسته خیالات ما که اکثر شرکست مو نظرانداز منه خاطر زور نظرانداز نه که اونا ریپیتیتیو مطلب کسته بار دوهراو میشه سیم خیالات است و یک کلانی سیزو کسته منفی است بازم خاطر تور کسته زیاد خو مبری لیکن بازمو 5 تا 15% که مفید است بهتر است امونارم اکثر مو کسته زیاد خو مبری چه زمانی دیگه امزو خاطر ایزره د زیر دره د دور ازمو که تو باید اونار کسته باید محفوظ کنی باید لکایی کنی ارگنایز کنی کنیکشن منیش کسته دلیبریتلی باید کسته تو بشنی توخ کنی دیگه نال مثلا مقررین کسته اونا کسته خیالات ارتیم که د ذهن ما اونار کسته میگره د مختلف چیزا کسته اونار ترتیب میده بعض اوقات منی مختلف فولدرز کسته بعض اوقات منی مختلف لفافه کسته هر کدام چی است خود نام داره خو ایش د بریزی موضوع واسه گو زمان کی فرم سالو میخواد برای گو موضوع تقریر کنه مورتون خو اینی لفافه ما اینی لفافه دارم یا اینی فولدر دارم که منی زی اینی خیالات از مست بزم خیالات هر کس تو چر که او زمان که تو زرد
rote mun kasta de zin to na mai diga که اگر تو کونه خیالات خور کسته که تو مور که ریکارد کده باش تو نار تو کداش تو خو یک بلوک چیزای کارآمد از دیل از ناکسته تو برو بدر میکنه و یک بلوک نو کنکشن کسته مزو خاطر اونا خوب مقرره خوب نو گواه خوب نو ایدیا همیشه کسته ما چرکی اونا خیالات خور کسته اهمیت میدم 5 تا 15% خیالات تصورات که دیدین چما اونار کسته پورتاونا و هر کسته تو باید یاد بدی و دویم نگب که در نظر از من بسیار زیاد احمد در عنوان سمریش که ما میخوایم بگم و است که خیالات او زمان ما که مثلا تو دماغ تو کسته آزاد میلی دماغ خور کسته مو طرفش توجه نمیده میتر که ما قد دوستا کسته گفتم مثلا دوران غسل دوران درایوینگ یا مثال دوران واک دوران نان خوردو دوران بندار کدو قد دوستا کسته پس امزو خاطرم یه اهم است که تو مثلا کسته برای از خود خو کم وقتم بیلی خاص طور پر دور از مو که مثلا مو قسکلو قد میلیا کسته گرد برد از مو کسته میشه پور است و بار بار کسته خاص طور پر انواع اقسام خبری انواع اقسام انترتینمنت بار بار کسته ما کی مطلب زین از مور کسته تیت من و دیگه دوستا در نظر از ما قز برای این ویدیو کسته کافی است اگر در ذهن شما کو بهتر خیال ما یا شما کو دمزی متعلق امزی سبجکت کو سجشن دارین یا مثلا کو سوال دارین یا کی حتی اعتراض دارین دزما کسته بیرسن ما کسته خوشحال میشم یک جهان تشکر